چیزی که با کشته. هرچند در نخستین مراحل ایجاد پلیس محلی، رئیس جمهور کرزی متمایل به تأسیس این بخش نبود و از تبدیل شدن آنان به قوت محلی و قانون شکن منطقه‌ای در آینده نگران بود، ولی سرانجام به ایجاد آنان تحت رهبری وزارت داخله توافق کرد. اما به تازگی برخی فرماندهان بریتانیایی فعالیت این نیروها در تأمین امنیت مناطق دوردست کشور را مؤثر دانسته، بر افزایش رقم آنان تا 130,000 تن الی سال 2014 میلادی تأکید کردند. فعالیت پلیس محلی خیلی مؤثر بوده و آنان تجربه خوبی در تامین منطقه و دفاع خودی پیدا کردند. من چند پیش در ولایت کنر شجاعت آنان را شاهد بودم که در مسدود کردن راه‌های اکمالاتی شورشیان خیلی خوب درخشیدند. در حال حاضر رقم این نیروها به 15,000 تن میرسد و انتظار می‌رود این تعداد تا دو برابر افزایش یابند. هرچند در حال حاضر حقوق ماهواره هر پلیس محلی $200 آمریکایی بوده، اما به گفته این مقامات قرار است این درآمد به $300 در ماه افزایش یابد. با این حال سخنگوی وزارت داخله با پذیرفتن برخی مشکلات در میان این نیروها از نظارت جدی بر عملکرد پلیس محلی خبر داد. خب اتهامات است، اما آنچه مهم است بر ما شیوه نظارت ما از عملکرد پلیس محلی است که خیلی جدی هستیم. یعنی در قسمت نظارت از پلیس محلی بسیار شیوه های نو و رابردهای نو است که ما استفاده میکنیم تا بتانیم که مطمئن باشیم از عمل کرده خوب از جا. این پلیس محلی دوباره اونمون زخم ناسور میشه که حکومت دکتر نجیب امرای خود داشت. این پلیس محلی دوباره امو پروسه دایاگ و دیدیار که در اولی حکومت آغاز شد دوباره اموره روی دست ما قرار میده. بهترمیست که نیروهای پلیس ملی افغانستان تقویه شوه، کسایی را در اینجا جلب و جذب کنن که اولا اینا از نگاه صحی و روانی خوب باشه، بخاطر که زیادترشان در اکثر ولایات اتر نتیجه داده وقتی که طالب در پوسته های اینا آمدن اینا مصروف کشیدن مواد مخدر بودن. این گفته ها در حال مطرح می شود که برای نخستین بار طرح ایجاد پلیس محلی از سوی جنرال دیوید پتریوس فرمانده پیشینی نیروهای ناتو در افغانستان عملی شد، اما در برخی موارد این نیروها به قانون شکنی و سوی استفاده نیز متهم شدند.